сайёҳон дар сафарҳои хеш ёддоштҳои худро оид ба сарзамини тоҷикистон, зарфиятҳои хосси табиат, инфрасохтори зарурии он ва албатта имкониятҳои васеъи шаҳри Душанбе дарҷ намуда, ҳамеша бо муҳаббати хос аз ободиҳои Тоҷикистон ва сарсабзиаш ёдовар мешаванд. ҷумҳурии Тоҷикистон аз лиҳози амнияту субот ва эътимоду боварии шаҳрвандон ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар байни 140 давлати ҷаҳон дар ҷойи сеюм қарор гирифт. Ин маълумот дар радабандии солонаи ҳуқуқ ва тартиботи пажӯҳишгоҳи амрикои Гэлап 2024 оварда шудааст. дар ин радабандӣ Тоҷикистон ва Сингапур бо гирифтани 95 хол дар рейтинги умумиҷаҳонии бехатарӣ баъди давлати Кувайт қарор доранд. зимни таҳқиқот 146 000 нафар пурсида шуданд. сокинони аксар давлатҳо иброз доштанд ки дар вақти шабона ҳангоми сайругашт кардан эҳсоси амният мекунанд. аз рӯи натиҷаи назарпурсие ки муаллифони радабандӣ гузарониданд, тоҷикистониён низ изҳор доштанд ки зимни гаштугузори шабона ҳеҷ хатареро эҳсос наменамоянд ва ба мақомоти ҳифзи тартибот бовар доранд. дар маҷмӯъ зимни назарпурсӣ дар ҷаҳон аз 32 нафар 69% изҳор доштанд ки ҳангоми сайругашти шабона худро амн эҳсос мекунанд ва 68% изҳор доштанд ки ба полиси маҳаллӣ бовар доранд. چه قدر خوش است که صاحب استقلالی برای تاجیکستانی عزیز، برای ملت سربلند تاجیک اینقدر امکانات و شرایط‌های خوب را فراهم آورد که هر لحظه و هر ساعت ما شاهد آبادی، شکوفایی و سرسبزی وطنی خویش می‌گردیم و این امکانات‌ها، این شرایط‌های خیلی هم خوبی فراهم آورده شده، مخصوصا در سمت سیاحی تاجیکستان را باز هم بیشتر روز تا روز در جامعه جهان معرفی می‌کند و هر یک مهمانی که به تاجیکستان میاد بیشتر از همه از امنیت، از آسودگی تاجیکستان، از شرایط‌های فراهم آورده شده در پایتخت آن شهر دوشنبه البته نظری نیک خویش را بیان می‌سازد. خب به اندیشه شما در چند سال اخیر امکانات و شرایط‌های خوبی فراهم آورده شده در پایتخت کشور شهر دوشنبه باز هم دقت مهمانان را که ما همگان شاهد می‌گردیم بیشتر جلب کرده می‌تواند. کدام ظرفیت پیش از همه برای سیاحانی که به سرزمین ما میآیند باعث توجه شده می‌تواند؟ توجه به ساحه سیاحی طول چند وقت سالهای آخر مخصوصاً با دستگیری پیوسته پیشوای معظم ملت این تأسیس کمیته رشد سیاحی همچون ساخت مقام وکالت در ساحه سیاحی اعلان دو سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی و 3 سال من بعد سالهای 2019 2021 همچون سالهای رشد دهات سیاحی و هنرهای مردمی و این چنین با در این زمینه بنیاد گردن اینفراستراکچور ضروری در شهر دوشنبه و در محل باعث دقت سیاحان گشته است و این چنین چند سال اخیر در جمهوری تاجیکستان شورابینی‌های سطح بین‌المللی برگزار کرده می شود که این یکی از واسطه‌های برای جلب سیاحان محسوب می یابد و
مخصوصا در سال 2024 اولین نمایشگاه بین‌المللی سیاحی شهر دوشنبه که با ابتکارات محترم رستم امالی رئیس شهر دوشنبه برگزار گردید و اینچنین خوشبختانه باید قید نماییم که در سال 2024 با پژوهشگاه تحقیقاتی آمریکایی گالوپ که جمهوری تاجیکستان را در نظرسنجی ها در بین 140 دولت دنیا در جای سوم قرار داد و این هم باعث افتخار و باعث فرهمندی ما است که جمهوری تاجیکستان این مقام را سازگار گردید. البته برای هر یک سیاح، هر یک شهروند خارجی که به جمهوری تاجیکستان وارد می‌گردد، البته این امنیت، ثبات این یکی از واسطه‌های اساسی است که باعث جلب اون سیاحان خارجی می‌گردد و خوشبختانه امروز صلح و ثبات و امنیت در جمهوری تاجیکستان پایدار است و این هم یکی از واسطه‌های خوب برای جلب سیاحان می‌گردد. در چند سال اخیر ما زیاد مشاهده می‌نماییم و شکرگزار از آن هستیم که در بیشتری سامانه‌های اجتماعی جهان تاجیکستان سرزمین ما و همزمان شهر دوشنبه برای سیر و گشت، برای امنیت، برای تمام مهمانان و شهروندان همان دولت پیشنهاد و توصیه کرده می شود و هر یک سیاحی که به سرزمین ما میاد البته با قناعتمندی ابراز می دارد که وقتی که تاجیکستان دولت امن است، شهر دوشنبه اینقدر امکانیت‌های خوبی سیاحی دارد، آنها در دلخواه ساعت و وقت می توانند که با دل پر در کوچه های دوشنبه سیر و گشت نمایند. اگر ما چند سال آخر را مقایسه کنیم، امروز در شهر دوشنبه با قامت افروختن مهمانخانه ها، بناهای استقامتی یا عموما مهمانخانه و طرفخانه ها و بنیاد گردیدن باغ و گلگشت ها، شهر دوشنبه سیمای خود را کلا دیگر کرده است و این هم باعث دقت سیاحان خارجی می‌گردد و اینچنین طول چند سال است که در شهر دوشنبه چهاربینی‌های سطح بین‌المللی ورزشی برگزار کرده می‌شود. که 2 سال است که دوشنبه گرند اسلم برگزار کرده می‌شود و همزمان در ماه اکتبر چمپیونات جهان بین نورسان طرز کشتیگیری جودو برگزار کرده شد و در سراسر جهان پخش می‌گردد و این هم یک واسطه معرفی ظرفیت امکانات‌های سیاحی جمهوری تاجیکستان مخصوصا شهر دوشنبه زمینه‌گذار است. دوشنبه پایتخت جمهوری تاجیکستان شهری است در آغوش دامن کوه‌های سبز و خرم و پهنای وادی رودخانه‌های خروشان، در محیطی برای زندگی خیلی سازگار و پسندیده که به وسیله راه‌های ماشینگرد، آهن و هوایی تمام گوشه و کنار مملکت را به هم می‌پیوندد. دروازه‌های باشکوه در 4 سمت پایتخت نشانی سنت‌های شهرسازی و نظام استوار شهرداری، صفت‌های نجیب انسان دوستی، برادری و مهمان‌نوازی ساکنان شهر را تجسم می‌نمایند. پایتخت تاجیکستان همچون مرکزی بزرگ معنویات، علم و معرفت و خدمت رسانی دارای شرایط خوب انفراساختاری، بناهای معموری و استقامتی بلند آشیانه‌ای با صنعت بلند معماری بنیاد گردیده، مکان آبادی و سبزکاری، تازگی و زیبایی و آداب بلند معاشرت می باشد. من از ایران هستم، فامیلی من رزمی هست. من تو چندین سفری که به تاجیکستان داشتم احساس میکنم که این کشور و خصوصا شهر دوشنبه یکی از کشورها و شهرهای جذاب دنیاست، به خاطر اینکه مردم بسیار شادی داره، با استقبال بسیار خوبی مواجه شدیم از طریق مردمشون بسیار مهمان نوازن و فکر میکنم که اصلا احساس میکنم که نیازی اصلا به این صحبت ها نباشه، چرا که ما با مردم تاجیکستان قریب نیستیم، هممون از یک مرز و بوم و یک خاک هستیم و هم زبان هستیم. از همه اینا مهمتر فکر میکنم کشوریه که من هیچ وقت احساس غربت توش نکردم، احساس غریبی توش نکردم و از این بابت از مردم تاجیکستان سپاسگزارم
سپاسگزارم از رئیس کشور تاجیکستان به خاطر زیبایی ها و امنیتی که در این کشور ایجاد کرده. من بسیار احساس امنیت در این کشور میکنم، هم از نظر تجاری هم از نظر اقتصادی. وقتی وارد تاجیکستان میشم و میخوام کاری رو انجام بدم بسیار احساس امنیت دارم. یکی از مهمترین مواردی که میتونم بگم توریست‌ها رو شاید جذب کنه تاجیکستان و مخصوصا شهر دوشنبه، فکر میکنم خارج از بحث موقعیت‌های شهری یا زیبایی‌هایی که در شهر وجود داره، خود مردم تاجیکستان هستن. عرض کردم مردم تاجیکستان بسیار خوش رفتار و خوش برخورد هستن و از این بابت من ازشون تشکر ویژه دارم. من فکر میکنم یکی از جذابیت‌های بزرگی که تاجیکستان میتونه داشته باشه خود مردمشون هستن. لب‌های خندون، لباس‌های بسیار زیبایی که میپوشن، لباس‌های سنتی که میپوشن و رفتار خوبی که با توریستا دارن. اما فارغ از این شهرهای بسیار زیبایی دارین شما، شهر دوشنبه، شهر خوجند و شهرهای دیگه‌ای که دارین بسیار زیباست. کوهستان بسیار خوبی دارید، آب و هوایی بسیار خوبی دارید و فکر میکنم همه اینا قابلیت جذب گردشگر رو یا توریست رو داشته باشه. خوب بوده. من توی این مدتی که اومدم و رفتم هیچ وقت مشکل هتل یا رستوران یا حالا اماکن رو نداشتم. بسیار خوب بوده و فکر میکنم پیش بینی همه چی برای توریست شده. دوشنبه شهر بسیار بسیار زیبایی است. هر روزم داره زیباتر میشه. یعنی هر دفعه که هر سفری که من میام چهره شهر داره عوض میشه و زیباتر میشه و عرض کردم از این بابت هم از رئیس شهر، از رئیس این کشور ممنونم که ارزش قائل میشه برای مردمش، برای گردشگرها و برای توریستا. با شرافت استقلالیت دولتی در اساس دستور و هدایت‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و سعی و کوشش‌های بی‌مثل رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی پایتخت وطن محبوب ما شهر دوشنبه بیش از پیش رشد و ترقی نموده تجسمگر آبادی و سرسبزی، رمز سرفرازی و دلبستگی مردم تاجیکستان به حیات زیبا گردیده است. امروزها دوشنبه همیشه سبز و همیشه بهار نمای تاریخ و تمدن واقعی تاجیکان را در سیمای تاجیکستان معاصر صاحب استقلال افاده می نماید. در همین اثنا در پایتخت کشور روند نوسازی ها با طرح معاصر ترقی می نمایند که سیمای شهر را دلنشین و رشد آن را با شهرهای بزرگ عالم هماهنگ ساخته است. امروز شهر دوشنبه مکان پیوندگری دوستی تمام تاجیکان جهان و دیگر قوم و ملت ها گردیده است. همه ساله صدها سیاحان از کشورهای خارج به تماشای دوشنبه می آیند و برای خود جهان غذای معنوی می گیرند. شکرانه دوران استقلالیت میکنیم که دوشنبه همچون شهر زیباترین و نورآفرین در مقیاس جهان معرفی گردیده است. Меня зовут Эльвира, я из России, из Казани. Мы приехали с мужем на 2 дня, просто как путешествие. Мы в Таджикистане так-то не были в самом. Душанбе нам очень понравился, очень чистый город, зеленый, красивые аллеи, проспекты широкие, красивые здания, очень большие, даже поражают воображение, прям такие огромные. Очень чисто на улицах, очень добрые люди живут, всегда помогают, отзываются, если что-то попросишь. Даже мы вчера ездили в Гисарскую крепость и не взяли обратно такси, и вот нас мужчина просто подвез до рынка, чтобы мы могли уехать. Люди очень добрые,
нам очень понравилось, очень приятно тут было находиться. В этот раз мы, конечно, ничего больше не успеем, потому что мы сегодня уже улетаем, но муж уже сказал, что мы как-нибудь приедем сюда, обязательно снимем машину и поедем смотреть Памир, потому что горы очень красивые, прям завораживают. Ощущение вот в городе, прям идешь, везде очень все красиво, чисто, очень вкусная еда, прям. Нам очень понравилось. Мы прям всем даже друзьям написали, что это вау. Таджикистан, я думаю, это великий, потому что даже по прилету сразу ощущение прям захватывает дух, когда пролетаешь эти горы, приземляешься. Прям какое-то величие. قامت افراختن بناهای معموری و مؤسسه‌های اجتماعی و فعالیت پرداختن کارخانه و شرکت‌های گوناگون، بنیاد و ترمیم مکان‌های فرهنگی و فراغتی با استفاده دادن تمرینگاه‌های و میدانچه‌های ورزشی و از نوسازی راه و پل‌ها که در سال‌های آخر وسعت یافتند، شهر دوشنبه را به پایتخت معاصر و آباد تبدیل داده است. از نوسازی کردن و به طلبات زمان معاصر مطابق گردانیدن انفراساختار پایتخت، مخصوصاً تجدید و از نوسازی راه‌ها، زمینه مهمی رشد منبعد هر شهر محسوب می‌یابد. در این دوره با مقصد مطابق نمودن انشاءات ساحه با معیارهای بین‌المللی، پل‌های اتومبیلگرد و قطارگرد، راه‌های 3 سطحه، 2 سطحه و ایستگاه‌های نو زمانوی تعمیر، تجدید و از نوسازی گردیده مورد استفاده قرار داده شده است. یکی از دستاورد شهر در این دوره این وارد نمودن اتوبوس و ترولبوس‌های معاصر جمعیتی و پایتخت مملکت از شرکت‌های با نفوذ جهان و جاری نمودن پرداخت غیر نقدی از استفاده آن میباشد. بنیاد انشاءات و کاخ‌های خوشتر و محتشم، باغ و گلگشت‌های زیبا، مهمانخانه‌ها و مؤسسه‌های فرهنگی که با هنر والای ملی معماری بنیاد یافتند، امکانات خدمت‌رسانی‌های دوشنبه شهر را به سطح معیارهای بین‌المللی جوابگو گردانیده، باعث معرفی پایتخت تاجیکستان در عرصه جهان گردیده است. مشتبه هستم. برای اولین بار اومدم تاجیکستان و به دعوت یکی از مردم خوب و مهمان نواز تاجیکستان در این کشور سفر کردیم. تاجیکستان در این چند روزی که ما هستیم کشور بسیار خوب با فرهنگ بسیار غنی، تاریخ و تمدن رو به معنای واقعی در تاجیکستان میتونیم درک بکنیم، لمس بکنیم. اگر بخوایم تاجیکستان رو در چند بخش توصیف بکنیم، بخش اولش بخش تاریخ هست که تواریخ رو مردم اینجا به معنای واقعی میدونن، اطلاعات دارن و این برای ما خیلی جالب بود. به هر حال ما به عنوان یک ایرانی که خود رو غنی در تمدن میدونیم، در تاریخ میدونیم، ولی تاجیکستان از ما خیلی بهتر این موضوع رو اطلاعات دارن. از نظر استراتژیک تاجیکستان کشور بسیار خوبیه، چرا که با بزرگترین اقتصاد دنیا که کشور چین باشه مرز زمینی داره و این یک فرصت بسیار خوبی برای کشور تاجیکستان هست که میتونه اقتصاد خودش رو رونق بده، توسعه بده. یک مراسم عروسی دعوت بودیم در تاجیکستان و فرهنگ عروسی اونها، فرهنگ سبک برگزاری اونها رو وقتی دیدیم خیلی لذت بردیم، مهمان نوازی آنها. امیدواریم که ما بتونیم در کشور تاجیکستان
هم کمک بکنیم به توسعه و رشد اینجا، هم ما خودمون بتونیم اون نگاه اقتصادی که داریم و بیزینسی که داریم در اینجا برسیم. واقعا دوشنبه در سالهای استقلالیت با معنای تام دیگرگون شده در همه ساحه‌ها و دستاوردهای بی‌نظیر نائل گردیده است. کاخ نوروز از نمونه‌های عالی صنعت شهرسازی معاصر بوده. تجسمگری سبک خاص معماری ملی به شمار می‌رود. نقش‌ونگار و عنصرهای فرهنگ آرایشی آن تاریخ بیش از 6000 ساله فرهنگ و تمدن خلق تاجیک را انعکاس می‌کند. این سفری نخستین من به تاجیکستان است. در دوشنبه سیر و گشت نمودیم و ما پسند آمد. در طربخانه ها خوراک ها و البته میوه های تاجیکستان را استعمال نمودیم. لذیذند. منظره های اطراف دوشنبه با کوه های برفپوش جالب است. در این مکان برای ما هنرها و کارهای دستی دقت جلب کننده است. در هیچ کجا این گونه هنرمندی را ندیده بودیم. بی‌نظیر است. خیلی زیبا. یکی از بلندترین پرچم در جهان با بلندی 165 متر محض در شهر دوشنبه در زمان صاحب استقلال قامت افروخته در کتاب رکوردهای گینس ثبت گردیده است. همزمان در پایتخت مملکت سال 2022 مجمع میدان استقلال، خانه امید تاجیکستانیان و تاجیکان جهان با رمز باشکوه استقلال، نشان استقلال و آزادی، خواهش و تلاش ملت سربلند تاجیک قامت افروخت. مجمع میدان استقلال که با صنعت بلند معماری ملی بنیاد گردیده در آن آثارخانه شهر با نگارا و اشیای نادر تاریخی جایگیر شده است، امروزها با مکان سیر و سیاحت صدها ساکنان و مهمانان خارج کشور تبدیل یافته است. نگارا با اکسپونات‌های آثارخانه‌های تاریخی کشورشناسی پایتخت از جمله آثارخانه ملی تاجیکستان، آثارخانه ملی باستانشناسی، آثارخانه مردم شناسی، خانه آثارخانه‌های نابغه‌های علم و ادب و فرهنگ عالم شمول تاجیک از تاریخ پرغناوت، مدنیت قدیمه و دیار زیبا منظر و افسانه‌ای تاجیکستان شهادت می‌دهند. شهر دوشنبه همچون پایتخت دولت صاحب استقلال تاجیکستان و مرکز علم و فرهنگ ملت کهن بنیاد تاجیک باعث سربلندی شهروندان کشور است. واقعا هم ما را خوشحالی، احساس افتخارمندی فرا میگیرد هر لحظه ای که در کوچه های زیبای شهر دوشنبه پایتخت عزیزمون به سیر و گشت میبریم و این لحظه خوشحالی ما را آبادکاری ها، همین شکوفایی ها، همین پیشرفت هر لحظه بیشتر میگرداند و احساس وطن دوستی و خودشناسی ما بالا میگیرد و این لحظه ها زیاد میخواستیم صحبت نماییم اطراف همین آبادی ها، همین پیشرفت، همین شکوفایی و سرسبزی تاجیکستان عزیز که بیشتر از همه سیاحان با یک محبت و احترام به ملت تاجیک، به تاریخ ما، به فرهنگ ما اندیشه های خویش را همه روزه هر لحظه ابراز می‌دارم که در یک مدتی خیلی کوتاه سیمای شهر دوشنبه به عنوان پایتخت جمهوری تاجیکستان، خانه امید تاجیکان جهان و همین گونه سیمای شهرها و ناحیه‌های ما حتی دهکده‌های در جمهوری تاجیکستان
پوره عوض شده ایستادن و بازسازی شده ایستادن و تاجیکستان در اصل یک تمدن سازش ها را صاحب شده ایستاده است. از همه این آنچه که امروز در جمهوری تاجیکستان به دست آمده ایستاده است نتیجه موجودیت امنیت، ثبات و آسایشتگی تاجیکستان، نتیجه تطبیق سیاست خردمندانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، نتیجه اتفاقی ملت تاجیک است و امروز ملت تاجیک در زیر سیاست سازنده اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان عزم کامل ملی دارند که این وطن رو، این سرزمین رو بسازند و به آیندگان یک میراث بزرگ دردانوی به میراث گذارند. و دیده ایستادیم که امروز از یک سو شهرهای ما با کلاً تغییرات‌های خیلی جدی گرفته ایستادند و یک شهرهای مدل نوی زمانه شده ایستاده است. حتی مرکزهای ناحیه‌هامان، دهکده‌هامان، دهاتمان با پرگی یک سازش‌های خیلی خوب شده ایستاده است. از سوی دیگر ساخته به استفاده دادن مؤسسه‌های عالی تعلیمی، مؤسسه‌های تحصیلات میانه، باغچه و گلگشت و خیابان‌ها، مؤسسه‌های ورزشی، مؤسسه‌های فرهنگی، خب از سوی دیگر ساخته به استفاده دادن کارخانه‌های صنعتی، کارگاه‌های مخصوصی صنعتی، این همه نتیجه آن سیاست سازنده و دوراندیشانه و خردمندانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان است که امروز در جمهوری تاجیکستان تطبیق شده است و شهر دوشنبه الکی به نگین آسیا تبدیل یافت، یک نگین پرجلوی آسیا تبدیل یافت و خوشبختانه طوری که آگاه هستیم از در نتیجه آن پژوهش که سازمان بخطری گلب کردن تاجیکستان با کشورهای در نتیجه این تحقیقات که 140 کشور جهان را فرا گرفت در جای سیوم از لحاظ امنیت و آسایشتگی قرار دارد. این نتیجه انا همان حرف است که محترم پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان هنوز در سال 1992 گفته بودند که تا زمانی که من صلح رو برای تاجیکستان نیارم، تا زمانی که ملت ما احساس امنیت و آسایشتگی نکند، من آرام نخواهم شد. امروز احساس امنیت و آسایشتگی تاجیکستان را نه تنها شهروندان جمهوری تاجیکستان، نه تنها ملت تاجیک، بلکه جامعه جهانی دیده ایستاده است و امروز هر نفری که به عنوان یک دیپلمات به تاجیکستان می آید، یک سیاح به جمهوری تاجیکستان می آید، یک نمیدانم تاجر یا اینکه دیگر به خاطر تحصیل طبابت هر کار دیگر می آیند، از این امنیت و آسایشتگی که امروز در تاجیکستان بنیاد شد آنها حلاوت میبرند و حتی حیرت میمانند. ثبات، امنیت و آسایشتگی امروز تاجیکستان به مانند افسانه شد و در اصل تاجیکستان امروز تمدن امنیت را برای بشریت اهدا کرده ایستاده است و برای بشریت نماد تمدن امنیت و ثبات را برای بشریت نشان داده توانست و این البته از همان ارزش‌های فرهنگی و اخلاقی و ملی ما است که از گذشتگانمان به میراث گرفته‌ایم و امروز فرزندان صادق این ملت این ثبات را، این آسایشتگی را برای تاجیکستان اهدا کردن، برای ملت تاجیک اهدا کردن، برای نسل‌های امروز و آینده تاجیکستان اهدا کردن. امروز قرض هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان است که برای حفظ این امنیت، برای پیشرفت این وطن، برای آینده درخشان تاجیکستان گام استوار، گام دوستانه، ملت دوستی، گام وطن دوستی گذارند و به نسل‌ها یک تاجیکستان پیشرفته را، یا تاجیکستانی دارای اقتدار بزرگ اقتصادی، دارای اقتدار بزرگ صنعتی، دارای اقتدار بزرگ ایجادی رو، اینوواسیونی رو برای نسل‌های آینده به میراث گذارند و از همه این آینده، امروز و آینده نسل‌های ملت تاجیک افتخار میکنند و آن پیامی که اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت در جلسه 78 سازمان ملل متحد ارائه کردند و جامعه جهان را دعوت کردند که امروز ضرورت قبول یک اعلامیه مخصوص به خاطر 10 ساله بین المللی تحکیم امنیت به خاطر نسل‌های آینده است. این از آن شهادت می‌دهد، از آن گواهی می‌دهد که امروز پیشوای معظم ملت هدف تامین ثبات و امنیت را در تاجیکستان در منطقه به هدفهایشان رسیدند و امروز در تلاش هستند که ثبات و امنیت در سیاره زمین باشد، انسانیت در روزگار پرسعادت ثبات، آسایشتگی، رازگی ملی، رازگی بین المللی زندگانی کند و نسل انسان از جنگ و از کشتار رها بیابد. استراتژی صلح ایجاد کرده پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای معظم ملت محترم امام رحمان برای جهانیان، برای نسل آینده بشر بهترین مکتب
در راه سازش صلح و ثبات جهانی خواهد گردید. چیزی که باعث افتخارمندی ما میشود این است که هر یک بنایی که در شهر دوشنبه در عموم در تاجیکستان که بنیاد میشود با همون نقش‌های ملی، با همون فرهنگ، همون تمدن ما رو انعکاس میکند و این وسیله خیلی هم خوب است برای معرفی کردن هنر ما، تاریخ ما، فرهنگ ما. مخصوصا وقتی که سیاحان در این گونه بناها با استعمال غذا، با سیر و سیاحت، با تماشا در دلخواه کوچه شهر دوشنبه هم مشغول هستند. البته آنها در یک فرصت خیلی هم کوتاه آگاه میشوند از تاریخ و از فرهنگ تاجیکان. امروز در شهر دوشنبه بناهای با حشمت استقامتی، مکانهای استراحتی، خب چایخانه‌های با حشمت بنیاد شده ایستاده است. کوچه و گلگشت‌ها و خیابان‌های شهر دوشنبه الکی پورا نامگذاری ملی شده ایستادند. با همون صنعت بزرگ معماری ملی ملت تاجیک ساخته شده ایستادند و همه این بازگو از احیای هویت و با احیای خاطره تاریخی ملت تاجیک است. و چیز دیگری که امروز باعث خرسندی آور است، ضمن هر یک سفری پیشوای معظم ملت به شهر و ناحیه‌های کشور ما با پرگی شاهد میشویم که پیشوای ملت در این یا آن ناحیه یک آثارخانه افتتاح کردن، یک مؤسسه تعلیمی افتتاح کردن، یک قصر فرهنگ افتتاح کردن، پیکره یک فرزند صادق و یک چهره ماندگار این ملت را در یک گلگشت گذاشته‌اند. این همه از آن است که ملت تاجیک با خودشناسی ملی، با احترام به ارزش‌های ملی خود الکی رسید و خوشبختانه در این راه ما گام‌های استوار گذاشته ایستاده‌ایم و یک عزم خیلی جدی هم باید امروز بکنیم به خاطر باز هم تربیت این نسل‌ها در رویه خودشناسی و خودآگاهی ملی، به خاطر آنی که نسل‌های آینده ما فردا این جریان سازندگی‌ها و بنیادکاری را با مقصدهای ملی و مرام‌های ملی باز هم گسترش دهند، نسل را در رویه خودشناسی و خودآگاهی نماییم. برای این تنها نسل باید از تاریخ فرهنگی، از تاریخ هویت خود، از تاریخ خودشناسی خود، از زحمت‌های چهره‌های ماندگار این ملت آگاه باشند، برای آینده خود را هم انتخاب کنند، بسازند و یک تاجیکستان پیشرفته را به نسل‌ها باقی گذارند. در پرتای زحمت‌های رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی، دوشنبه به شهری سبز و شهری گلریز تبدیل یافته، پایتخت مملکت واقعا سرسبز و گلپوش گردیده. با این وسیله بهداشت حفظ محیط زیست و امنیت اکولوژی اهالی تامین شده است. شهر دوشنبه با داشتن امکانات توسعه یابنده انفراساختار ساحه سیاحی در کشور موقع نمایان را صاحب گردیده است. سالهای آخر را برای پایتخت مملکت شهر دوشنبه قلب تاجیکستان میتوان سالهای دستاورد و مظفریت‌های مهم حیات سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی و سیاحی ارزیابی کرد. امروز شهر زیبای ما شهر دوشنبه با یکی از شهرهای امن‌ترین در روی دنیا پیشرفت کرده ایستاده است. باید ما شکرگزاری از این وحدت و این صلح و ثبات و این امنی شهر زیبای ما پایتخت عزیزمان یعنی قلب تاجیکستان شکرگزاری نماییم.
رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با تکیه به آرزو و آرمان‌های مردم با تحلیل و کاربندی تجربه‌های جهانی نظام گسترده رشد پایتخت را با فراهم آوردن زمینه و محیط مساعد استوار نموده در مسیر شهرسازی و شهرداری فعالیت صادقانه می‌نماید که آن ثمره مکتب بزرگ کمالات و بنیادگذارانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می باشد. در پرتو سیاست خردمندانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان استقلالیت تاجیکستان را به جهان و جهان را با تاجیکستان پیوندی ناگسستنی و همیشگی بخشید. We are from India, Hindustan, and I am Anusri, third year. I'm Aksha, first year. I'm Donna, first year. They are just came to Tajikistan only. I am here for 3 years. مدتی 3 سال می شود که در شهر دوشنبه به تحصیل مشغولم. تمام گوشه و کنار دوشنبه رو تماشا نمودیم. زیادتر از همه خوراک ملی آش پلو به ما پسند است. در آشخانه و مرکزهای آش نمودهای گوناگون آش پلو را استعمال میکنیم. جشنهای ملی تاجیکان به ما پسند است. مخصوصا نوروز همه پیراهن زیبا به بر میکنند. Always, I love Dushanbe, I love Tajikistan. رسالت هر فردی با ننگ و ناموس، بیداردل و وطن دوست کشور این شکرگزاری و سرفرازی، افتخار و سربلندی، ارجگذاری واقعی بر ارزش‌های ملی، درک مسئولیت بلند شهروندی، خودشناسی و خودافروزی و هویت ملی برای حفظ صاحب استقلالی وطن، ثبات اجتماعی، امنیت دولت و جامعه، وحدت ملی، اقتدار اقتصادی دولت، باز هم آباد و زیبا نمودن هر گوشه و کنار کشور و شهرتیار نمودن تاجیکستان عزیزمان در عرصه جهان می باشد. سیمای شهر دوشنبه در دوران صاحب استقلالی مملکت به تمام تغییر یافت و امروزها هر روز و ساعت زیباتر و دلرباتر می شود. من زهرا صبوری هستم. شغل من لوجستیک. دفعه چندمه که دارم میام به کشور شما. کشور شما بسیار کشور زیبایی است و این باعث افتخار ماست که توی شهر شما میهمان شما هستیم. سفر نخستین شما به تاجیکستان کدام سال بود و چی بیشتر شما رو به تاجیکستان جلب میکند؟ 3 سال قبل بود من اومدم اینجا برای نمایشگاهی که اینجا کالاهای ایرانی و چند کشور دیگه بود برگزار شده بود. اومده بودم. اخلاق مردمش بسیار مردم خونگرم و دوست داشتنی داره و اینکه ما همزبان هستیم و این همزبانی باعث میشه که حس کنیم توی یکی از شهرهای کشور خودمون هستیم. اینجا اصلا احساس غربت، احساس تنهایی نمی‌کنیم. در کدام موضع‌های تاجیکستان قرار داشتید غیر از پایتخت کشور؟ خوجند. درباره پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه چی گفته میتوانید؟
خیلی شهر زیبا، آروم، از همه مهمتر مردم بسیار خونگرم، دوست داشتنی و قابل اعتمادی داره. من چون یه خانم هستم و خیلی از سفران به صورت شخصی و تنهایی است، یکی از کشورهایی که من واقعا احساس امنیت و آرامش میکنم. یعنی همون وقتی که امنیت هست آرامشم هست، وقتی که من اینجا امنم، از هیچی ترس ندارم و خیلی راحت تو خیابون قدم میزنم، کارمو انجام میدم و این باعث میشه که حس خیلی خوبی داشته باشم. البته امکانیت‌های مهمانپذیری، خوراک‌های ملی تاجیکان برای هر یک سیاح، برای هر یک مهمان خوش می‌آید. بله دقیقاً. من بیشتر اون فضای اینجا رو دوست دارم، مخصوصا که دیشب یه پل خیلی خوشگلم افتتاح کرده بودید. بله. که من رفتم دیدم و واقعا لذت بردم. من اون اخلاقیات، اون مهربونی و اون جو آرومی که اینجا هست رو خیلی دوست دارم. سیاحان از دیدن گل‌های شکوفانی رنگارنگ، بوته‌ی درختان آرایشی و سایه‌افکن کوچه و خیابان‌های سرسبز و خرم دوشنبه که از تماشای آن طبع کس بالیده می‌گردد خیلی خوشحال می‌شوند. بناهای زیبا با طرح ملی قامت افراخته آن را زیباتر و دلرباتر گردانیده است. در مدت کوتاه دوشنبه سیمایش را کلاً دیگر کرده و با سرعت رشد نموده است که افتخار خلق تاجیک است. که در پایتخت از ما شهر دوشنبه مخصوصا در تاجیکستان چرابینی‌های گوناگون چی در سمت ورزش چی در سمت سیاحی فرهنگ صنعت برگزار می‌گردد. در دایره این چرابینی‌ها مهمانان زیاد به سرزمین ما تشریف می‌آورند. آنها حتما از مهمانخانه‌ها دیدن می‌کنند. در طرف خانه‌ها با استعمال غذاهای گوناگون وقتی خشت را صرف می‌کنند و این وسیله است که بار دیگر با واسطه همین گذراندن همین چرابینی‌ها تاجیکستان معرفی می‌گردد. حتما مهمانان دقت می‌دهند به طرز مهمان نوازی ما و چگونه آمادن خوراک‌های ملی ما و همزمان آنها با مهمانداری که از جانب راهبردانی که آنها رو راهنمایی میکنند به این موضوعهای سیاحی تاریخی حتما دقت میدهند و بهای خویش رو میدهند. برگزاری چرابینی‌های سطح بین‌المللی در جمهوری تاجیکستان باعث معرفی ظرفیت‌های سیاحی جمهوری تاجیکستان می‌گردد، چون که نوبسته از چرابینی‌های سیاحی فرهنگی یا که ورزشی باشد، چون که امروزها تمام فکر می‌کنم تمام قشر جامعه دسترسی به شبکه‌های اینترنتی و تلفن دسترسی دارند و اون ورزشکار است یا که در ساحه سیاحی یا که فرهنگی که فعالیت می‌کند وقتی که در چرابینی‌ها چه سفر سیاحی یا که در سفرهای در چرابینی‌های بین‌المللی به جمهوری تاجیکستان وارد می‌گردد، البته از این امکانیت‌ها یا که موضوعات تاریخی فرهنگی سیاحی جمهوری تاجیکستان مخصوصا شهر دوشنبه انعکاس می‌کنند و در شبکه‌ها نیز تبلیغ می‌نمایند. باید قید نمود که امسال در جمهوری تاجیکستان از جانب کمیته رشد سیاحی در همکاری با کمیته اجرایی اتحاد دولت‌های مستقل فورم سیاحی بین‌المللی تراول هاب برگزار کرده شد که در چرابینی مذکور از نمایندگان بخش سیاحی و شرکت‌های خصوصی از کشورهای اتحاد دولت‌های مستقل اشتراک داشتند و مخصوصا این فورم در دایره برگزاری ایدی ملی ما مهرگان برگزار کرده شد که این هم یک واسطه معرفی این ایدهای ملی مخصوصا برندی کنونی این ایدهای ملی به محسوب می‌یابد، چون که ایدی مهرگان یک از ایدهای قدیمه نیاگان خلق تاجیک محسوب می‌یابد. و خوشبختانه این ایدی ملی تاجیکان در فهرست یونسکو ثبت کرده شد و در حاشیه برگزاری نمایشگاه تراول هاب اشتراکداران این نمایشگاه از این برگزاری این ایدی ملی نیز دیدن کردند و این هم در تبلیغ و تشویق گردید و این چنین با واسطه به خدمت رسانی در اینفراستراکتور سیاحی مخصوصا در شهر دوشنبه
хушбахтона ҳамасола дар шаҳри Душанбе меҳмонхонаҳои наву замонавӣ ба истифода дода шуда истодаанд. ҷиҳати омода намудани мутахассисони соҳаи сайёҳӣ дар хизматрасонӣ умуман дар соҳаи сайёҳӣ имрӯз дар ҷумҳурӣ зиёда аз дар 18 донишгоҳ донишкадаҳо муассисаҳои таълимӣ дар самти сайёҳӣ ва хизматрасонӣ мутахассисон омода карда мешаванд, чӣ дар хизматрасонӣ дар тарабхона, меҳмонхона ва ҳамчунин гидҳо аз мутахассисони забондон ва инам як барои рушди ин соҳа саҳми арзанда мегузорад. барои он ки сайёҳ аз зебоиву аз имкониятҳои хело ҳам хуби фароҳам оварда шуда дар пойтахти кишвар огаҳ шавад, хело ҳам хуб аст ки ширкатҳои сайёҳӣ хатсайрҳои худро таъсис доданд ва бо василаи ин хатсайрҳо ҳар як меҳмон метавонад ки аз як мавзеъҳои хело ҳам хуб ва бо тартиб ташкил гардидаи он дидан кунанд ва ин василаи хело ҳам хуб аст ки яъне масъулияти хело ҳам баландро ин ширкатҳои сайёҳӣ бардошт доранд то гӯшае аз сарзамини моро хело ҳам дар шакли олӣ барои меҳмонон муаррифӣ карда тавонанд. имрӯз он ширкатҳое ки дар шаҳри махсусан дар шаҳри Душанбе фаъолият доранд хатсайрҳои гуногун барои сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ таҳия гардиданд ва махсус аз ҷониби ширкати сайёҳӣ Самун Травел ки хатсайри сайёҳӣ намунавии худро дорад ва бо он автобусҳои дошёна ки бо гидҳою бо он роҳбаладони забондон ва пешниҳод гардидааст ва бо умуман дархости сайёҳон ва ё ки барои он меҳмонон хориҷӣ ки ба Тоҷикистон ворид мегардад хатсайрҳои гуногуни худро дар шаҳри Душанбе роҳандозӣ кардааст ва аз он хатсайре ки аз кӯчаҳои шаҳри Душанбе мегузарад вобаста ба бунёд ва он объектҳо ё ки боғу гулгаштое ки дар ҳамон кӯчаҳо ҳастанд он роҳбаладон ба сайёҳон муаррифӣ мекунанд он ҳама иншооту дигар мавзеъҳои таърихию фарҳангии шаҳри Душанбе. бунёди роҳҳои замонавӣ дар пешрафти шаҳрҳо саҳми назаррас дорад. сохтмони ин шоҳроҳҳо симои пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанберо давоми чанд соли охир ба куллӣ тағйир додааст. ҳар лаҳзае ки мо ба ободиҳои шаҳри Душанбе ба ободиҳои ватани азамон Тоҷикистон дида медозем, воқеан ҳам ифтихор мекунем. бубинед ки ин қадар зебоиҳо, ин қадар нурафшонӣ, ин қадар шукуфоӣ албатта қалби касро тасхир мекунад ва ин ибтидо мегирад аз чӣ? Аз ҳамон ватандӯстии мо, аз ҳамон худшиносии мо, аз ҳамон таърихи бою фарҳанги хело ҳам деринаи мо. кӯчаҳои шаҳри мо шуда зебо, шаҳри созиши маромҳош Душанбе. дар асл Душанбе имрӯз таҷассумкунандаи ҳамон маромҳои миллие ки дар меҳвари он созишҳо ҳаст, бунёдкориҳо ҳаст, созандагиҳо ҳаст, ояндабиниҳо ҳаст, ҳаминро таҷассум мекунад ва он чизе ки имрӯз дар шаҳри Душанбе сохтан ва мавриди истифодабарӣ қарор гирифта истодааст натиҷаи фаъолияти самарабахш ва шабонарӯзии шаҳрдори шаҳри Душанбе раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ аст ки дар доираи ҳамон сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон амал карда истоданд ва имрӯз пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба хонаи воқеии ҳадафҳову маромҳои ин миллат табдил ёфт. мо шоҳид будем ки зимни як ташрифи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамин гуна иштироки раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ пули болои дарёи Душанбе баъди таҷдиди пурра мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. хиёбони сомонии пойтахт имрӯз ба як гӯшаи зеботарини шаҳри Душанбе табдил ёфт ки ҳар касе ки аз ин хиёбон мегузарад пурра ҳамун эҳсоси созандагиҳо ободкориҳоро шоҳид мешавад ва завқи сокини пойтахт будан дар дили вай ҷӯши дигар мезанад. ҳамин гуна хиёбони рӯдакӣ низ пурра босозӣ шуд ва имрӯз таҷассумкунандаи ҳамон мақсаду маромҳои ҳадафҳои созандаи роҳбарияти олии мамлакат, ҳадафҳои созандаи роҳбари шаҳри Душанбе раиси ҷавон ва ҳамин гуна умедбахши
ما هستند که در اصل با آمدنشان سیمای شهر دوشنبه را کلاً دیگر کردند و امروز هدف‌های سازنده و بنیادگرانه حکومت جمهوری تاجیکستان در آن چیزی که امروز در شهر دوشنبه ساخته و مورد استفاده قرار داده می شود پورا تجسم یابد. هر کسی که امروز از کوچه‌های شهر دوشنبه، از گلگشت‌های شهر دوشنبه، از خیابان‌های شهر دوشنبه، از عمارت‌های بلند آشیانه شهر دوشنبه می‌بیند، یک احساس بلند در او تجسم و در او میل می‌کند و واقعاً هم شهر دوشنبه نه تنها یک شهر مثلا سازندگی است، یک شهر فرهنگ ها هست، یک شهر تمدن اخلاق است، یک شهر گفتگوی سازش ها هست. در شهر دوشنبه امروز بزرگترین سیمپوزیوم ها، بزرگترین انجمن ها، کنفرانس ها و نشست های سطحی بین المللی، نشست های دو جانبه دولت ها دایر میگردد و این همه از آن است که دوشنبه یک شهر قابل اعتماد شد. دوشنبه یک شهر پذیرش بین المللی شد که امروز جامعه جهانی از دوشنبه پذیرش دارد، به دوشنبه توجه دارد، به دوشنبه اعتماد دارد و در اصل از سوی دیگر نظر افکنیم دوام سال 2023-2024 در شهر دوشنبه بزرگترین چهاربین‌های ورزشی دایر گردید که دوشنبه را اگر در دوام این 2 سال مورد آموزش قرار دهیم مرکز دیپلماتیای ورزشی هم گفتن ممکن است و البته همه این با آن در دایره آن هدف‌های سازنده‌ای که در شهر دوشنبه تجسم یافت در دایره همان عملی گشته است. چگونه همین گونه‌ای که امروز در شهر دوشنبه بزرگترین انشاءات‌های ورزشی ساخته مورد استفاده قرار داده شدند و بزرگترین انشاءات‌های فرهنگی، انشاءات‌های تعلیمی هم مورد استفاده قرار داده شدند و راه و کوچه و خیابان‌های شهر دوشنبه پورا نوسازی شدند. امروز شهر دوشنبه پورا برتریت جدی از آن شهرهای پیشرفته را همسایه گشته ایستاده است و نگین پرجلوی آسیا تبدیل یافت. آن روز دور نیست که جامعه جهانی با کلگی رو میارند با بازدید از شهر دوشنبه، از این خانه تمدن امنیت، از این خانه تمدن سازندگی و بنیادگذاری، از این خانه تمدن فرهنگ و همگرایی، از این خانه تمدن عقل‌ها و اینوواسیونی‌ها و دوشنبه امروز آینده برای تجسم کردن مقصدها و مرام‌های ملت تاجیک زنده باش. با تاجیکستان عزیز، تاجیکان در همه دور و زمان سازنده بودند، بنیادکار بودند و همین رسالت بزرگ را در زمان صاحب استقلالی ما با افتخار گفته میتوانیم که پیشوای معظم ملت ما بر دوش دارند و همه این آبادکاری ها باز هم مسئولیت هر یک فرد خودشناس را بیشتر میگرداند تا هر نفری در جاده خویش سازنده باشد، بنیادکار باشد و کارهای خوب و شایسته را برای ملت خویش، برای آیندگان خویش معرفی کرده تواند و این شایستگی ها، این کارهای سازندگی ها واقعا هم برای نسل امروز باعث افتخاری بلند است. بله. اگر ما با آموزش تاریخ ملت تاجیک نظر افکنیم، این ملت تاریخی بیشتر از 6000 ساله ساختن تمدن رو دارد و آن چیزی که امروز در ذهنیت ملت تاجیک است همون برداشت از تاریخی سازنده و بنیادکارانه داشتن این ملت است. ساخته و با استفاده دادن بزرگترین انشاءات‌ها و حتی آباد کردن گوشه از خاک این وطن مسئولیت هر یک شهروند تاجیکستان است. ساکن پایتخت بودن مسئولیت بزرگ، شرف بزرگ، افتخار بزرگ را دارد. نسل‌های آینده همان از آن چیزی که امروز ما می‌سازیم با نیکی یاد می‌کنند، با افتخار یاد می‌کنند از هدف‌های سازندگی ما. مثلا گذشتگانی چگونه که امروز ما از گذشتگان خود، از گذشتگان سازنده خود افتخار میکنیم، نسل‌های آینده ما هم میتوانند از ما با افتخار یاد کنند که برای ما یک دولت پیشرفته، یک دولت ترقی کرده، یک دولتی که در آن شهرها پورا نماد ملی دارند ساختند، به استفاده دادن و امروز ما هم از آن بهره‌ور هستیم. هر لحظه شاهد آبادشوی یک گوشه دوشنبه می‌گردیم.
барои таъмини устувории пул нахуст аз 2 канори пули мошингузар стумпояҳои бетонӣ бунёд шуда, сипас болои он бо панҷараҳои мунаққаши оҳанӣ бо риояи унсурҳои меъмории миллию ҷаҳонӣ оро дода шудааст. шабона ҳангоми гузаштан аз болои пули мазкур манзараи зебои ҷолиб ба назар мерасад, ки таваҷҷӯҳи ҳар як сокину меҳмони шаҳри Душанберо ба худ мекашад. шаҳри Душанбе воқеан ҳам шаҳри сайёҳист. ҳар нафар сайёҳе ки чандин маротиба меҳмони пойтахти кишвари мо мегардад, дар ҳар сафараш аз дигаргуниву пешрафт ва мавзеъҳои ҷолибу дидании шаҳр дар ҳайрат мемонад. Hi, I'm Gada. I'm from India. And I'm here. I'm 4th year student. من دانشجویم. سالی سیوم است که از زیبایی‌های شهر دوشنبه لذت میبرم. برای ما تمام شرایط‌ها فراهم است. همه روز پس از مشغولیت‌ها به سیر و گشت میبریم. در فرصتی در این شهر قرار داشتنم از تاریخ و فرهنگ و جشن‌های تاجیکان خبردار شدم. دوستان زیاد دارم. همگی مهربانند. I love Tajikistan. I love Dushanbe. Hi, my name is Tadiwa. I'm from Zimbabwe. خوشبختانه امکان دست داد چند مدت در دوشنبه باشم. هر نوبتی که به تاجیکستان می آیم از اینجا بودن خوشحال می شوم. در جشن زیبای نوروز حضور داشتم. اینقدر تجلیل خاطرمون. در نورک در سفیدره بودم. امکانیت های سفیدره خیلی عالی است. از طبیعت و باد و هوای مساعد طبع کس بالیده می گردد. مردم شیرین زبان تاجیک با سخنی نیک با ما صحبت می کنند. شهر سبز و آزاده دوشنبه در قلب ما جا گرفته است. I love Tajikistan. It's nice. My name is Eric Taylor. I am from Ghana. تاجیکستان سرزمینی زیباست. من برای از نزدیک دیدن طبیعت دلربایش به این کشور آمدم. مهربانی مردم تاجیک مرا به حیرت آورد. هنگامی وا خوردن سلام میگویند و حال مرا پرسان میشوند. خوراک‌های ملی تاجیکی مخصوصاً آشی پلاو و قورتاب خیلی لذیذ است. از زبان تاجیکی تنها چی خیلی را یاد گرفتم. باغ‌های خیلی سبز و گلپوش در دوشنبه زیاد بوده است. در باغ عینی اسماعیل سامانی و باغ رودکی سیر و گشت نمودم. در شهر خوجند بودم. منظره‌های زیبای طبیعت پسند آمد. تاجیکستان بافش. I like Tajikistan. I like Dushanbe. Man, Tajikistan دوست می‌دارم. استراحت در موضع‌های زیبا، لذت خوراک‌های لذیذ، سیر و گشت در هر گوشه این شهر تاریخی راز و اسرار نهفته خود را دارد. می‌سازد که برای پیشرفت تاجیکستان صاحب استقلال و آبادانی پایتخت آن سهمی با سزای خویش را دریغ نداریم و با دستاوردهای باز هم بیشتر از پیشتر اجتماعی و اقتصادی و مدنی و معیشی به حسن این زیبا شهر جهان جلو و شهامت تازه زن نموده مهمانان سرزمین خویش را بیشتر مفتونی این همه زیبایی ها نماییم. این شهر بخت است. این شهر تاج و تخت است. زین رو همیشه گوییم شکرانه دوشنبه.